خدا. سلام، خیلی خوش اومدید به کانال نورا. امیدوارم حالتون خوب باشه. آموزش یک گل تزیینی خیلی زیبا رو داریم که میتونید در اندازه‌های مختلف این گل رو ببافید. این ویدیو رو هم حتما بفرست برای دوستای هنرمندت که میدونیم این کار بافتنی علاقه دارن و برای حمایت از من و دیدن ویدیوهای جذاب بعدی من حتما کانال من رو سابسکرایب کنید. نظرات خودتون رو راجع به ویدیو حتما این زیر ویدیو کامنت کنید و برای انرژی دادن به من حتما ویدیو رو لایک کنید. بریم برای شروع آموزش. برای شروع نخ رو یک بار دور انگشتم میتابونم و قلاب رو از یکی از این قسمت ها وارد میکنم. یک نخ میگیرم، یکی از نخ‌ها رو ثابت نگه میدارم و یکی از نخ‌ها رو میکشم. یک حلقه اولیه ایجاد شد. زنجیره میزنم. زنجیره به این صورته که نخ رو میندازم دور قلاب و از حلقه‌ای که روی قلاب هست رد میکنم. یک زنجیره زده شد. حالا من اینجا 50 زنجیره میزنم. به همین روشی که بهتون گفتم 50 زنجیره میزنم. دیگه بستگی به گلی که میخواهید ببافید داره. اگه میخواهید کوچیک‌تر باشه خب زنجیرهای اولیه رو باید کمتر بزنید و اگه بخواهید بزرگتر باشه باید زنجیرهای اولیه رو بیشتر بزنید. اینجا وقتی من 50 زنجیره رو زدم دستم رو روی آخرین زنجیره نگه میدارم و 5 زنجیره دیگه میزنم. نخ رو میندازم دور قلاب و وارد اون زنجیره‌ای که دستم روش نگه داشته بودم میشم. یک نخ میگیرم. 3 حلقه روی قلاب هست که میام این 3 حلقه رو دو تا یکی میکنم و یک پای بلند رو میبافم. حالا نخ رو میندازم دور قلاب، 2 تا از پایه ها جا میذارم، روی پایه سوم یک پای بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. نخ رو میندازم دور قلاب و همون جایی که یک پای بلند رو بافته بودم یک پای بلند دیگه میبافم. 2 پای بلند روی یک زنجیره با فاصله 2 زنجیره. نخ رو میندازم دور قلاب، 2 تا از پایه ها جا میذارم، روی پایه سوم یک پای بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم و همون جایی که یک پای بلند رو بافته بودم روی همون زنجیره دوباره یک پای بلند دیگه میبافم. 2 تا از پایه ها جا میذارم، روی پایه سوم دوباره این باف رو تکرار میکنم. 2 پای بلند با فاصله 2 زنجیره. این باف رو به همین شکل تا آخر رد و تا به اولین زنجیره برسم ادامه میدم. یک پای بلند 2 زنجیره، یک پای بلند 2 پای رها روی پای سوم دوباره تکرار میکنم این باف رو. خب اینجا من بافتم رو ادامه دادم و به آخر رد رسیدم. حالا میام بافتم رو برمیگردونم و یک پای بست میزنم. قلاب رو وارد 2 زنجیره میکنم، یک نخ میگیرم و از حلقه‌ای که روی قلاب هست رد میکنم. 3 زنجیره میزنم. همون جایی که 3 زنجیره زدم یک پای بلند میبافم.
2 زنجیره میزنم، دوباره همون جایی که 2 تا پای بلند رو بافته بودم روی همون 2 زنجیره دوباره 2 تا پای بلند دیگه میبافم. میرم روی 2 زنجیره بعدی و این باف رو تکرار میکنم. 2 تا پای بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، دوباره 2 پای بلند دیگه میبافم. دوباره میرم روی 2 زنجیره بعدی 2 تا پای بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و دوباره 2 پای بلند دیگه روی همون 2 زنجیره میبافم. میرم روی 2 زنجیره بعدی و بافتم رو تکرار میکنم. 2 پای بلند، 2 زنجیره و 2 پای بلند دیگه میبافم. این باف رو به همین شکل تا آخر رج ادامه میدم. 2 پای بلند، 2 زنجیره، 2 پای بلند روی 2 زنجیره. میرم روی 2 زنجیره بعدی 2 پای بلند 2 زنجیره رو ادامه میدم. خب من بافتم رو ادامه دادم و به آخر رج رسیدم. میام بافتم رو برمیگردونم، 1 پای بست میزنم، 3 زنجیره میزنم و قلاب رو وارد 2 زنجیره میکنم و 7 پای بلند میبافم. خب وقتی که 7 پای بلند رو بافتم میام 1 پای متوسط میبافم. قلاب رو وارد میکنم، 3 نخ روی قلاب هست که این 3 نخ رو تایی میکنم. میرم روی 2 زنجیره بعدی و 1 پای متوسط میبافم. دوباره 7 پای بلند میبافم، 1 پای بلند، 2 وقتی که 7 پای بلند رو بافتم 1 پای متوسط میبافم و میرم روی 2 زنجیره بعدی 1 پای متوسط میبافم، دوباره 7 پای بلند. وقتی که 7 پای بلند رو بافتم روی آخرین پایه میام 1 پای متوسط میبافم. ابتدا و انتهای این باف رو من پای متوسط میبافم و 7 پای بلند داخل 2 زنجیره میبافم. 1 پای متوسط، 7 پای بلند و دوباره 1 پای متوسط دیگه روی 2 زنجیره ها میبافم و روی تمام این 2 زنجیره ها این باف رو تکرار میکنم. خب من بافم رو به آخر رج رسوندم و تا انتهای رج به همین شکل بافتم رو ادامه دادم. اینجا میام دیگه نخم رو کور میکنم از بافت.
و ادامه باف رو داخل باف پنهان میکنم، ادامه نقش رو داخل باف پنهان میکنم. یک نخ و سوزن بر میدارم و این باف رو به هم متصل میکنم و روی هم قرار میدم. میام و یک تابه به اول گل میدم و روی هم با نخ و سوزن میبافم. دوباره تا میکنم و با نخ و سوزن به هم متصل میکنم. خب به همین شکل تا آخر رد این باف رو روی هم قرار میدم و با نخ و سوزن به هم متصل میکنم. خب اینجا به آخر رد رسیدم و روی هم قرار دادم. این گوشه کارم بافتم و حالا اینجا نخ و سوزنم رو کور میکنم از باف. ادامه باف رو با قلاب داخل باف پنهان میکنم. اینم از گل رز تزیینی ما که به اتمام رسید. این گل خیلی کاربردیه و خیلی زیباست. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.